خب و دوستای گل سلام قد یک چپتری دیگه کتاب استارتاپ نیشن در خدمت شما حاضر هستم. این چپتر که مو اولنی سهشی در یک ویدیو دیگه گفتم و ریزن چیه رام گفتم که مطابی چپتر که کافی لینگتی است و کافی دنس انفورمیشن منیش است و این که چپتری 13 کتاب است در نامی د شیخ دیلما که است. ما از خاطر از او تایتل هیچ شرم که استوانیزی گفتم تاکه مو رو فهمی که اون دیلما یا مطابق مو وجهی که مطابق یک مطابق دیلما معتمد در سیچویشن موگی که مطابق تو کوشش نه چیز فیکس کنی لیکن یک چیز دیگه که است اسپیش است تو که است خراب میشه مطابق تو حالات در سیچویشن است دوسته که مطلب تو یک چیزی رو توتالی که است فیکس نمیتونی و او که است خود وجود داره و زمین که است اینجی تایتل کتاب وزمو که است دیتیل شمونیزی وزموگی. خب اول نای سیزیر که است ما ترکی ذکر شرکتم ممکن است صرف مخصوصی برای definition economic clusters که استعمال گفتم با اگزمپل و مثالش که استعمال دادم و ایران منیزو که است ذکر کردی که مطلب دوبایی که است چطور کوشش کرد که چیزا رو امپلیمنت کنه. واسه این مود از چپتر کافی کم دیگه هم دیتیل که است مو قد دوبایی مدل که است منیزو پیش موری و اور کمپیر نه که مسئله درسته که یک وقت تو میتونی گو کلسترز جور کنی خب لیکن آیا او کلستر چقدر دیر ممنه و نور که است سستینبلیتی مگه یک وقت تو گو چیز کامیاب منی وقتی طور پر لیکن آیا او کامیابی که است چقدر دیر میچله و نور که است سستینبل که سستینبلیتی که است بسیار امپورتنت رول است. تو زمزو خاطر که است مو او مسئله عربار میگه که مطلب عربا که است کوششای کردن ایتانی که مطابق اونا که است دیستشتن دیگه اونا که است کوشش کردن لیکن اونا که است خود خو تا که چپتر کتاب گناس خود خود یک دیلما که است اختیار دارن که اونا اگر یک جگر فیکس کنه دیگه جای که است اسپیش نخراب میشه و چر که است اوتر میشه بس مو که است منیزو دیتیل میگه. لیکن پیش از اینکه مو منیزی دیسکشن آبری و یک چند اعداد شمار که در نظر از ما اهم است اونا از گیرم بورم اول مرکز میخوایم قد شما شیر کنم ریزن چیه ترسه که وقتی که ما کتاب را چپترهای شیر فول دیتیل پر کتاب تقریبا قدش موردم مقصد از من بود که از منیزی مو چیز یاد گرفته میتونه مو به عنوان یک مردم مو چیز یاد گرفته میتونه مو به عنوان یک فرد چیز یاد گرفته مو به عنوان خاندان به عنوان یک ارگانایزیشن که است چیز از یاد گرفته میتونه اینو امپورتنت چیز اوت که تب مو رو باید که است بگیری از دیگه یاد بگیری که چرا که مو تقریبا حضرت اکانومیش اقتصاد چه زیرو دزیتم اگر مو یگو زمان بخیر که است حضرت خود ملک داشته باشه و بخواد گراوند اپ که است استارت کنه کم سے کم ایدیا کلیر باشه رنگی پاکستان وری اکسپریمنت بل 60 سال بعد از جور شدوشم در حال اکسپریمنتیشن باشه و اکسپریمنت ناکام که جوسی مردم شکست برو درشنه در زو سیچویشن نرسی کم سے کم ایدیا کلیر باشه از دیگه سبق یاد بگیری بفهمی که میخوای چیکار مونی که تو اینوستمنت تو کستا کم بیسد اون گفته انگلیسی چیز است که موقع ایژوکیتد گیس کستا مطابق کم سے کم یک بنیادی بیسد اون انفورمیشن باشه بیسد اون تجربه دیگه باشه بیسد اون زیبو فهم که چیز کار نمونه در کجا چیز کار نکنه تو چیمکورکی کستا نباشه دیگه تمام مقصد این زی چیزا کستا برای اینمی است. خب دیگه ما کستا موری اوتر که اتر چپتر لی اوت کدم اوتر کستا اور فارمیت فالو نمونم ریزن چم کستا خدا شما گفتم. خب اینال موری مگمنه عربی ملکا کستا عربی ملکا کستا تقریبا کستا چیز است 3% آبادی دنیا کستا جورنه یعنی مطلب شما کستا عربی دنیا رو وقتی که من مثال شکل میزنه مگمنه عربی دنیا کستا شمالی افریقی ملکای عرب است که منیزو ایجیپت است الجیریا است موراکو است تونیزیا است و مترکز شما دمنه میدل ایست شما لبنان میگن سوریه رو میگن فلسطین عراق جردن بزمو ترکز شما دمنه پرشین گلف کستا در خلیج فارس شما سعودی عرب رو میگن یو ای است قطر است بحرین است کویت است عمان است که اینا امی ملکاری که ما گفته که در شمالی افریقا است در میدل ایست است و گرد بر پرشین گلف یا خلیج فارس که است اینا که است تقریبا 225 میلیون
مردم هستند. یعنی می عربی ملکان که مملکت و اینا تقریبا 3% آبادی دنیا را کسته تشکیل می. توتال اکانومی از نا کسته در 2007 مطلب 2022 موقع کسته 2000 افتر کسته کتاب که میزنه و ما کسته تقریبا 1.3 تریلیون دلار بود. یعنی مطلب کسته 103 تریلیون دلار که او زمان که اقتصادی چین بود 1/5 از بود، یعنی یک پنجمی اقتصادی چین را کسته جور کرد. یعنی پوری عربی ملکا برابری 1/5 از کسته جور کرد. مطلب این خو قد چاینا کمپیر نبودن مو دیگه سی شرکت فر مثال قد فنلند هم کس مو یک ریزه کمپریزن مون یمی 225 میلیون انسان کسته اقتصاد شرکت. خب مو پاپولیشن چه گفتی که 225 میلیون است. از منی ازی 225 میلیون کسته 70% از این مردم کسته under age 25 years است. ما دوباره کس گپ کردم این 225 میلیون توتال آبادیش 2000 افتر مو گپش میزنه. خو یا خو مطلب زیاد شده آبادیش کسته دیگه 70% از اینا کسته بچه بودن که اونا کسته از 25 سال کسته عمرش ریزه بودن. خب بچه که است 25 سال عمرش ریزه باشه خب لازمی است که بچه کسته جوان آلردی بوده جوان میشه اوناش کسته جوان میشه و اون تمام شی جاب د کار داره که برای بس خانه د کار داره و ارسی د کار داره و چیزا که کار داره خو نخی یک کلان حصه برای عربی ملکام زو خاطر کسته مگه پاپولیشن تایم بام کسته دمنیزی یعنی پاپولیشن از نه گرو میشه unless که مطلب حکومت عربی ملکا کسته این پاپولیشنی که مطلب under 25 years دستن 75% 225 میلیون مردم دیگه اگر اینار بریزنا جاب جور نشنه اولی جور نشنه وسایل ریسورسز بریزنا جور نشنه اینا کسته عربی ملکار کسته من چیزام شو وامو تر که موش کدیم بهار عربی کسته یک اسه جنگایش است که یک عربی ملکار من جنگ و جدال انداخت کی دیهاتی مردمایش که طرف اشاره اما خوشحالی مثلا د تون سیریه کسیر منیز کلاب سیکش نکرده ما دروش مورم یک کلان وجه جنگی که مطلب خانه جنگی د منی سیریه که شدی بود که خوشحالی شد مردمایی که تمره دهاتا کستن بودن اونا کس از زراعت خور کست از دست بردن بزونا از دست دادن بزونا برای کار کست ده شهر آمدن وقتی که ده شهر ماین اونار جاب ملاونم شاولی ندارن نوکری ندارن جگن ندارن بس میگن که مردمای شهر فول زندگی بهتر کست زندگی دارن بس خامخا دیگه مطلب کلان پاپولیشن اونا نه بس می چیزا کست یعنی تنشن منی چیزا کست و بس خود خبری که دیگه گروه هایی که مطلب اسلامیست است و زونار کسته یوز نه بزود دشمن امولکایی که مخالف است و زونام کسته سیچویشن خونه خستری نه انفورمیشن شسته پیشی زونو چیزاری کسته نه استعمال نه خلاف ملک دیگه زونو بنیاد میشه که بنیادی قومی و مذهبی فسادات کسته بنیادی خانه جنگی میشه همون سیچویشن کسته من لیبیا میگن اون سیچویشن شما من عراق میگن اون سیچویشن من یمن کسته میگن نمو سیچویشن شما دمنی سودان میگن نمو سیچویشن صبح میتونه دمنی مصر هم شونه نه دیگه منی بحرین هم شونه همون سیچویشن کسته دیگه ملک هم کسته منی شونه. خب به هر حال موز برای تاپیق کسته چیزانی که مطلب 225 میلیون پاپولیشن داشت 70% از نکسته بچه که 25 years کسته ایجی چیز هستم دیگه من ایزی کسته یک دانه جوردینین مطلب انترپرنور که بوده مطلب همی که مطلب روز چیزا جورنه یک نو بزنس آره که از بنیاد چی کسته جورنه یعنی از زیرو جورنه که ممکنه از اسکرچ کسته دونیش جورنه او گفتد برای ایزی که عربی ملکای ستیبل بومنه دیگه اینا کسته مو منی آینده 10 سال کسته مو کسته تقریبا کسته چند میلیون جاب 80 میلیون نوکری کسته ضرورت داریم. یعنی مو عربی ملکا اگر منی دی 2007 کسته اینا کبش میزنم اگر مو بخای عربی ملکا استیبل منی next 10 years منی یک دیکید کسته منی یک 10 سال آینده کسته مو باید کسته تقریبا 80 میلیون جاب کسته باید کسته خلق کنی. خو 80 میلیون جاب رو حکومت نمیتونه دیگه مطلب سرکاری نوکرا محدود است دیگه هم فول تک ملکام که بیگر تو یک چند لک دنا کسته تو میتونی چیزا کسته جور کنی فوج تو یا پلیس تو یا مطلب چیزی تو باقی چیزام کسته تو 1 میلیون بگر 2 میلیون بگر تو خونه میتونی طرف کسته 80 میلیون کسته تو چیزا کسته جاب کسته جور کنه پابلیک سکتور یعنی مطلب حکومتی
بس کٹه کمپنی هم که است خود یک لیمیتیشن داره. کٹه کمپنی ها طور 1 लाख 2 लाख کسته یا چیزا کنه زیادتر کمپنی ها کسته 50,000 1 लाख 2 लाख 3 लाख اینتر मतलब کسته میتونه چیزا بیده و تو چند नाही کٹه کمپنی ها میتونه تو نمیتونه هیچ کمپنی کسته هیچ کدام کمپنی ها کسته نمی این پاسیبیلیتی رو ندارن که اونا کسته 80 میلیون جاب کسته دمانه 10 سال کسته کرییت کنه دیگه کسته. خب وقتی که پابلیک سکتر نمیتونه یعنی मतलब حکومت نمیتونه زواش وقتی که کٹه کمپنیا کسته نمیتونه پس سولوشن ریزه کمپنیا خیج نمیتونه پس سولوشن از این چیزه بزو मतलब جوړینین کسته موږ واحد را که मतलब عربی ملک امشه مو چیزا کنی ای است که مو کسته بچای جوان و دختروی جوان را یعنی نوجوان نسل خوره یاد بدی که اونا بور کمپنیا جوړ کنه یعنی واحد را که मतलब مو میتونه قصد کلو جاب کریت کنی این است که خود از بچای جوان و دختر جوان را یاد بدی که اونا خودون چی برای خود کسته بزنس جور کنن وقتی که اونا بزنس جور کرد نه صرف اونا خود کسته ذره جاب نمیشه بلکه اونا کسته جاب دهنده میشه یعنی دیگر کسته ملازمت دهنده میشه یا نوکری دهنده میشه یا روزگار دهنده میشه رنگ کشمو کسته منیش میشه اونا خودون چی برای دیگر کسته اپورتونتی کسته جور نمیگه واحد سولوشن چی کسته یعنی است یعنی عربا کسته درو دزی کنکلوژن کسته میرسه که اگر تو میخوای پاپولیشن تایم بام کسته پاره نشنه ونچ کسته جنگ و فساد و خونریزی کسته نشنه ملکای استیبل بمونه از واسی حکومت برو بدر از واسی کټه کمپنیا برو بدر است واحد طریقه است که تو ایجوکیت کنی اونا کسته یاد بدی تولز بدی ماحول بدی برای کسته تاکي اونا کسته نوجوان نسل کسته برای خود کسته چیزا کسته پیدا کنه. در نظر از ما از خاطر زی اول ذکر کردم که معامله ازره اینا خو मतलब انترپرنورز دارن که چیزا کسا سوچنه اینا خزمانی حکومت دارن اینجا عربی ملک از شمالی افریقا بگر میدل ایست بگر پرشین گلف بگر کدام تقدر ملک هستن تاریخی ملک هستن نه خود حکومت دارن مردم دارن بعضم کستن دروی ترمنه چیزا میشه ازره بگی که मतलब حکومت خید ندارن ملک خید ندارن وطن خید ندارن همون ملکایی که نامنش خوست میشه اونم قچه هاستایل این मतलब کسته قچه مخاصبت نمون هر کس صرف در آرامی حتی نمیله بس دزی سیچویشن خو نه صرف کسته پاپولیشن کی در او کټم شه صرف نه که मतलब خالی مسئله عربا باشه این مسئله پاکستان هم است مسئله د انډیا هم است امی مسئله کسته برای حاضر هم است نه که मतलब کلان حصے نه کسته ینگ پاپولیشن است که ینگ پاپولیشن کسته نه زرد جاب دارن زرد نوکری دارن کسته اینا کسته زرد چیزا در بازار کسته توش طور پیدا یک جای که تو حکومتی این کمپانی است که मतलब کټه کمپنی است اول کمپانی نیه اینجا کسته دیگه اینجا نه زراعت است نه صنعت است و چمو نه گو حکومت دارن که سپورت کنه و نه کس کسته فکر شروع بس برای اینج کسته واحد سولوشن یعنی میشه که تو کسته خود جوانا رو کسته یاد بدی که اونا کسته خودون چی چطور کمپنیا جور کنن کسته یا بزنس کسته جور کنن یا چیزا جور کنن تاکي هم خودون چی زراعت خودون پورا کنه بلکه گرد برد خو که دیگه نوجوان است اونا رو کسته بتونه روزگار برای اینا کسته فراهم کنه سولوشن چه اونو سولوشن که برای عرب است در نظر از ما کسته اونو بهتر سولوشن برای مردم از موم است دیگه اینی سه چپتر بود دیگه ما گفتم کسته این رو موقع از خود کمپیر کنی. خب بس عربی ملکا اتنی که मतलब خالی دیست خبلی دیست خشتن خینا چطور کمپیت کردن قد اسرائیل ما میخواستم میری گبر کسته قد شمو کسته بوگم منیزی کسته دیگه ما منیز نه کسته استوام سکسسفول که मतलब کامیاب که منیز نرفتن او کسته متحده عرب امارات تمام شی نه मतलब منیز کسته دبی چر که متحده امارات منیش ابوظبی است حال دیگه मतलब پیشنه ویدیو که سماش گفتم که متحده عرب امارات کسته صرف 15% آبادیش کسته لوکال یعنی از منی 1.3 میلیون که او زمان بود از منی کسته 2,40,000 یا 2.5 لک کسته سیتیزن باقی کسته مردم است که اون کسته مادن برای جا. خب این मतलब بازی تیل ریسورسز هم بسیار کم داره یعنی صرف شما اگر ایر کمپیر کن قد ابوظبی که عندش سیستر سیتی دیگه سیتی استیت است دیگه मतलब دبی رو اگر تو خدا زوکنی دیگه او کسته صرف 0.5% oil and gas resources یا ابوظبی رو دارن دبی کسته یعنی شما ما میخوام 0.5% اکثر مردم کانسپت داره لیکن برای چیزا که اگر کم چیزا میشه آسان تر اگر فرض مثال کسته بگی که ابوظبی کسته 100 روپیه برابر تیل و گیز ذخایر شسته دبی کسته 8 دانه
ذخایر تیل و گیس دارن یا 50 پیسه که است ذخایر تیل و گیس دارن دیگه. این قصد همزو خاطر دبی که است امیرش که بود مطلب باکولی چیزا که است شیخ زاید در نظر از ما که است که باکول ازی که است او کانسپت دزینچ بود که مطلب تیل ریسورسز مو بسیار کم در مقابل بوزدی بس در مقابل سعودی عرب خیلی چیز نیست. سعودی عرب خوب بسیار کٹا ملک و سام کلان ترین ذخایر تیل که است در منیش داره دیگه. خو کمپریزن امزو خاطر دبی که است اول چیزیش بود امزو خاطر او شیخ دبی که بود او که است گفتد که مطلب مقوله زیر که است یا تر که است پیش کرد گفت باکول از ما که است بلی شطور متخو گفت بابی از ما که است بلی شطور مطلب شطور میچلان گفت ما که است مثال के तौर पर एक दिन गाड़ी इकट्ठा ही हो مثلا कस्ता नाम شمی देख فرانسال मामले مرسیدیز استم मगर बच्चे از من कस्ता مرسیدیز वरी गोदना गाड़ी कस्ता ड्राइव من नोसे از من कस्ता मुटने लेकिन बच्चे नोसे از من कस्ता वापस बले शुतुर माय मतलब एक चीज است की बाकुल ची खदाबेश कस्ता नाम ने रेगिस्तान मदन दिगा नाम सन कस्ता तेल गैस मदन तेल गैस ما دولت तेल गैस कस्ता मर बले مرسیدیز شن امی دولت गैस कस्ता د बच्चे مرسد नोसे مرسد लेकिन तार da بچه نوسش برسه دا درگی کنی نوسامو یا بخشش باش کوسا ورکستم مگه دا کوسیم برسه تاوته تیل گیس درایب میشه دیگه ولش خوش میشه باز کست سورس اینکم از مو کست ختم میشه باز نه پس کست دولی شطور موره این مقصد گپش یعنی بود باز امزو خاطر کست اونا کست گفتد مو می تیل گیس که مطلب وسایل پیسیش که مو درو سودانی پیسیزی که مایا مور کست مو باید کست دوبایر کست چینج کنی بلی نان تیل و گیس سورسا کست دیگه این سوچ کامیاب ہے یعنی مطلب ما شمور اگر میخواهید که ما یک ریزه کمپریزن که اکتر مونه شمور بدیم مطلب می ما ذکرش کرده نه که مطلب عربی ملکا که در شمالی افریقا میدل ایست در پرشین گلف است 225 میلیون آبادی داره امی 225 میلیون آبادی رو اگر شما تیل گیس والا شیره پسکن آمدنی شیر شما پسکن نان oil and gas GDP از نه کسته سایز شو قضاست که قدری چیزنی است یعنی قدر فنلندی یعنی فنلند کسته توتال پاپولیشن زمان 5 میلیون است اینا پوری عربا کسته 225 است اینج کسته صرف 5 میلیون بلکن بعضم کسته نان oil and gas چیزی از نه کسته قدری از فنلند کدام ریز است دیگه شما اندازه دین که مطلب چقدر ناکس دیپندنت بلی تیل این گیس دیگه اگر تو تیل این گیس از منش ولش پس کنی دیگه ختم شه ریزن که مطلب است مطلب ما پیش ازی که سکسس دبی ر دوباره ذکر کنم چه معنی پیش نه ویدیو مکم کردی لیکن دوباره کسان خواهم بری زربار ریزن که مطلب مگه چرا نان اویل این گیس چیزا که است عربی ملکا که است دمنش کم از خاطر ازی که منی دنیا که است تمام کلانترین illiteracy استام زیاد زو که است دمنی عربی ملکا است یا خوینی کتام ایشو است علاوه زو که است و ملکایی که مطلب اسپند سیت است اکسپندیچر من امستان تو شما میگن که سعودی عرب که است کافی پیسه داره دیگه اسپین قطر مونه برش که است متحده عرب امارات که است کافی پیسه خرج نه بحرین مونه بس علاوه زو دیگه ملکا مثل که است عراق و سوریا و چیزام که است کافی منش اکسپندیچر نه مصر هم که است دمنش مونه الجزایر و چیزام که است دمنش مونه لیکن باوجود از کلان حصے پاپولیشن و چرکی تمام عربی ملکا که است یک برابر نه دیگه ما میخوایم صرف یک پیش ازی که دوباره ایژوکیشن جو بگم کمپیر کنم ما خالی میخوایم بگم که مطلب چقدر دیسپریتی است یعنی چقدر نامناسب است تقسیماتی که دمنی عربی ملکا است در طور مثال که است قطر که مطلب یک ملک که توتال آبادیش که است و زمان که است 1 میلیون بوده دیگه ایجیپت که مطلب کلانترین چیزی عربا است دیگه منی قطر که است هر انسان انکم شکسته مطلب پر جی डी पी کسته ما میگه هر فرد که مطلب سالانه انکم شکی بوده او کسته د 2007 کسته مو کپش میزنی و 73100 بوده 73000 و 100 $73,000 की कंफ्यूजन कम है देखो मुझे $73,000 बता लेकिन द मुकाबिल अजू कैसा इजिप्शियन हर इजिप्शियन कैसा सालाना कैसा तकरीबन $10 बता यानी आज $2,000 हम कैसा कम बता मतलब एवरेज है दिखान लाजमी नहीं मतलब हर मिस्री कैसा नहीं कज़ोना बाज़ मिस्री अजी कम मना बाज़ आज मिस्री ज़्यादा ना तब तुम एवरेज पॉपुलेशन शिरकी तुम उन्हीं टोटल
اینکم که حکومت داره توتال پیداواری که حکومت داره بلی پاپولیشن که تو تقسیم مونه اون ایوریج چی بلی هر ایجیپشن کسته $10 میرسه لیکن بلی قطریا کسته تقریبا $73,000 کسته زیادور کسته ای استاتستیکس که ما میدونیم اعداد و شمار که ما میدونیم کسته گاینه است خب چرکی کتاب کسته پیش از ما کسته که گاینه کتاب است نو اعداد شمار خامخا کسته کافی چنج شده از این کسته بعضم دیگه شما اندازه میتونید که یک عربی ملک چقدر $110 چیزا کسته و هر شخصی کسته ایوریج اینکم شی دیگه طرف که 73,000 خامخا دیگه یک اوش که زیاد داره و زیاد خرچانه اوش که نداره و کم خرچانه و زمزو خاطر کسته است تمام کلانترین نخانندگی کسته دمانی عربی ملکا کسته است دیگه شما بس علاوه زو مطلب کلچرال ورک مطلب از لحاظ نظامی تعلیم کسته مطلب شما کمپیری ازمانی مطلب کمپریزن از آتر است دیگه مطلب مگه کی ترانسلیشن شما توکن مگه پوره عربی ملکا را مگه شما بگیرن مگه اگر شما ترانسلیشنی از این کسته شما بگیرین که مطلب چه قصد کتاب کسته ترانسلیت میشه دمانی چیزا کسته مگه در طور مثال از 2002 تا 2005 را توتل کتابایی که از دیگه زبانه دمانی عربی تقسیم شده او کسته 1/5 توتل کتاب است تمزید دورانیه که از دیگه زبانه ده زبان یونانی چند این یونان بسیار گریزه ملک دیگه بسیار گریزه ملک است قد یک فول ریزه پاپولیشن چی او نه کسته یک یونان کسته او قصد ترانسلیشن منی از دیگه زبانه دمانی یونانی کسته 5 برابری پوری عربی ملکا که داشت در شمالی افریقا هستن در میدل ایست هستن و در خلیج گردبرد خلیج فارس هستن دیگه شما اندازه دین که مطلب کاری ترجمه دمانی عربی ملکا چی قصد چیز است الان که عربا دبلی زبان چی قصد فخر نه دیگه مردم ها کسته چی قصد امپورتنس میده عربی زبان را لیکن عربا کسته بلی زبان خونو قصد کار نه که مطلب دیگه زبانه کتابای تقریبا ترجمه ریتش بسیار کم از اونها که یونانیا 5 برابر توتال عربا یک عربی ملک مو گپش نمیزنیم مو کسته توتال چیزی شر گپش میزنیم بزامو تر کسته مثلا باوجود از اینکه عربا کسته بسیار زیاد سپند کده دبلی یونیورسیتی کسته دیگه محترم شما قصیش کدام که مطلب مثال طور پر دبی که است توتال یک ایژوکیشنال سیتی که است برای خود جور کرده یا فر مثال سعودی عرب که است میخواست که مطلب برای چیزی جور کنه که دوانه چیزا که است کینگ عبدالله یونیورسیتی اف ساینس اند تکنولوژی که است برای خود جور کرده یعنی که است مناسبه نه عربا بسیار کلو من لیکن زیاد فوکس از نکست دبلی چیز که زیاد فوکس نه است که बिल्डिंग جور کټ बिल्डिंग جور کو برای یونیورسیتی او کالج کټ बिल्डिंग او اسکولا که است جور کو انفراستراکچر سپینډینګ برای عربا که است برای جو که است زیاد امپورټنت نسبت از اینکه د منیزو چې قص کوالټی شسته د تور مثال میدم مګه کی د چیزا کسته د 2003 کسته چاینا حکومت چاینا کسته منی دنیا کسته 500 یک لیست یونیورسیتی مطلب چیزا کت که مطلب این ټاپ 500 یونیورسیتی چیزا کسته دنیا کدام مدرسه منی 500 یونیورسیتی دنیا کسته یک دنم یونیورسیتی عرب کسته منی شامل باوجود از اینکه مطلب شما سعودی عرب برای ملک میگن که قص پیسه در و سپیندم من دمن ایژوکیشن کست یعنی سعودی عرب کست است تمام شرحی استودنت قد تیچر است تمام کم دمن سعودی عرب است یعنی از بس کی چیزش از بس کی زیاد پیسه کست سپیندن چیزا کست و زمان تر دبی کست مو کست مثال زدی بس قطر کست مو مثال زدی که چه قسمت و میره دیگه $73,000 بسیار کټګبه منی امریکا ورجای $73,000 کست سالانه کست بسیار کم دیگه وقتی قطر کست چیزا درن او قزین کم درن و اینا برای ایژوکیشن خرچمونه لیکن باوجود از او کست چیزا نمیشن مطلب نتونستن که مطلب یک دن یونیورسیتی کست منی 500 لیستی ټاپ یونیورسیتی دنیا با یعنی ورلد کلاس یک دنم ورلد کلاس یونیورسیتی کست د منی خود کست د نتونستن ریزن چیز است ریزن چی تر است که اول ما گفتم که فوکس از ناست که برای کټ बिल्डिंग جوړ کو فوکس برای बिल्डिंग است دویم یو ای وری ملک است مثلا دبی وری ملک مطلب سیتی چیزا که برایش جوړ کردن د جایزی کی مطلب
هناك است مردمای از خودون خورکست دیولپ کنه، از خودون کست ساینتیست داشته باشن، از خودون کست تاپ پروفسورز داشته باشن، از خودون یک ترند اکادمی داشته باشن که واقعی مطلب منی ریسرچ انوالو باشن، منی چیزا باشن. یعنی دجایزی که مطلب از لوکل چیزا کنن، هناك است سولوشن چیکار کردن که تاپ یونیورسیتی امریکا کسته هناك است چیکار کردن کمپسایز نار کسته دمانی ملک و چیزا کده. نه مثلا د طور مثال میده که مثلا میگه دمانی قطر کسته منی سیتی هاوسزی چیزا کسته کمپسیزی کدام یونیورسیتی است، کمپسیزی کورنل کسته مدیکال کالج، کورنگی میلن یونیورسیتی کامپیوتر ساینس و بیزنس ادمنستریشن. همینطور که جورج تاون یونیورسیتی اینترنشنال ریلیشنز پروگرام و نورث وسترن یونیورسیتی اینترنشنال نورث وسترن یونیورسیتی جرنالیزم پروگرام کسته. بس همونطور کسته د دبی چیزا کسته دمنی ابوظبی هم کسته کی نینا چیکار کردن کی سیتلایت کمپسای نیویورک یونیورسیتی کسته دمنیش جور کرده. مطلب تو خو قطر یا فرمسال ابوظبی یا فرمسال دبی است، اینا مطلب کمپسای آیوی لیگ یونیورسیتی تاپ یونیورسیتی امریکا کسته اونا کمپسایش می. لیکن از یک طرف خویی کارمونه بعضی اونا چیکار نوی یونیورسیتی که اونجا ماین اونا صرف برند خورمایرن، اونا کسته چیزی خنا میره مطلب برای ملک ریپیوتیشن شو جور میشه که مثلا میگه یار تو کوم مو کسته اینجا کسته برانچ نیویورک یونیورسیتی است، اینجا کورنل یونیورسیتی کسته اینجا برانچ است است. مطلب او گپ سی نام یاتر می آرگومنت شمست مگه تیگه مطلب او یونیورسیتی برند خو میره و او ریپیوتیشن برای چیزا کسته جور مونه. لیکن پالیسی حکومت یا اون چی کسته غلطه، نه پالیسی از خاطر ازی کسته اون چی غلطه که اونا کسته مگه مطلب که ما گفتی که مثلا دبی رو مثال چیم دادی که مطلب صرف 15% پاپولیشن کسته سیتیزن باقیش نیه دیگه. اونا کسته اون پروفسورایی که اونجا باید اکادمیشنز که اونجا باید مثلا اونایی که ریسرچرز که اونا مطلب من از یونیورسیتی باید که مانچ پڑھاو مانچ ریسرچ مانچ کسته چیزن وقتی که او پاتوی تو سیتیزنشیپ نداشته باشه دیگه بازو خوب پروفسورا خون اول خود نماین مگه مانچ تایم خونچ کسته دوست نمونه زاید نمونه چرک بریزما فیوچر نیه دیگه است دیگه. باز اونایی که مایم اونا کار ریالایز نک خو اینجا حکومت بریز نسختی نه اونا کس اوپن گپ زدن نمیتونن، اوپن خود اکسپرس نمیتونن، اوپن ریسرچ نمیتونن، هر چیز کس تمنی کنترل نمیتونن و دیگه اونا فیوچر ندارن. اونجا رورس کنن میندخته اونا اونجا خو نمونه که اونجا بیسن خانه خوابت کنه خانه کنه اولادش اونجا باید بازو کس دی سی کمیونیتیش نه و برای کمیونیتی سوچ کنه. اونا که آدم صرف برای پیسه مای چرا اونا کس رزیدنسی که میده ماکسیمم برای 3 ایر میده. وقتی که تو یک آدم را تو برای 3 سال میلو خبر که بعد 3 سال ویزیش ختم میشه تو از بعد کس اینج شش نمیتونه بس معلوم داره که متبز دل خونم نمیگم ما منیم 3 سال ماکسیمم مرش پس کمایی تنیستم چیزام شد. یعنی ریلیشنشیپی آدما کس اونجا ترانزکشنال است، صرف ده حد کاروبار است، صرف ده حد فایدهش است. فایده که بود است که فایدهش ختم شد از قول کس پس اونجا رورس نمینداختن، اونجا کس ریشه نمینداختن و او کس از دل خو برای چیزیش کس کار نمی. یعنی صرف ریپیوتیشن یعنی مطلب کس صرف نام کستا ترید مارک و اعتبار یعنی چیزا کستا دمانیش است. اون چی کستا ریال ریسرچ و ریال چیزا کستا دمانیشی نموشه. لیکن باز اینا کستا مگه امیر کستا گو مگه کرتو قد اسرائیل کستا کمپیر کرد چرک مونگ بوده که مطلب مدو چیز رمونی انچ کستا کمپیر نیست نی که مطلب اینا کوشش نکردن که مطلب هایر ایژوکیشن را عربا کوشش کردن آوردن. لیکن از دیگه طرف نشنالیزم اکسترا نشنالیزم که یعنی بغیر عرب کس اینجا گو کس دیگه سیتیزنیت نمیشه تو هم رای سیتیزنشیپ بند منی. یعنی دزی حد اینا کسته مورا مثلا اگر منی دبی چیزا کسته گو دن خاطوی عرب کسته اگر بور قد دیگه قوم کسته ارسی کنه بغیر عرب یا بغیر سیتیزن زو کسته و خاطو باید سیتیزنشیپ خیلی استریپ من یعنی آدم سیتیزن است وقتی که مور قد دیگه کارسی نه سیتیزنشیپ شس پیشی میکنه بازو کسته نه صرف شویش سیتیزنشیپ نمیده بلکه خود چرم سیتیزنشیپ شیز گیر شما بزو اولادش هم دیگه سیتیزنی زو چیزا کسته حساب نمیشه. یعنی شما اکستریم لیولی نشنالیزم که دونچ که مایه اونو کسته شیخ دلما است اونو کسته دم رایز نار کسته ریکاورد نمزو خاطر کسته پروفسورا یا ریسرچرا یا مطلب ساینس دانا یا مطلب انجینیرا کسته اونا برایزی نمایه که اونجا بیشتر خانه جور کنه آباد چونه حسیه زو کمیونیتیش نسیه چیزش نه. در مقابل زو ما پیشنه چپتر گفتم اسرائیل
مو ذکر شرکتی پاپولیشن که مطلب در حساب میلیونز کسته رشیانز از منی ایست یوروپ و از منی رشیا کسته اونا که مادن که مگم امروز که ما صبحش چای کنه زبان دارن یاد دارن ندارن چیزا دارن یا ندارن امروز که ما صبحش گاونر سیتیزن ملام شد پورا بنفیتی نه صرف اونار سیتیزنشیپ شو میده پورا بنفیتی که دیگه سیتیزن رو اونار ملام شد حکومت کسته اونار میده یعنی تجایزی که مطلب اسرائیل پیسه کسته ملی کٹ کٹ بلډینګا خرچ کنه برای چیزا کسته خرچ کنه او کسته برای مردم کسته اینوست کنه یعنی تو که سیتیزنشیپ دادی بس قد از سیتیزنشیپ یک جای تو کسته تاو زمانی که زبان یاد میگیره تاو زمان سر جاب مر تو سپورت من اکونومیکلی سپورت نیت کوچ نیکیس ایژوکیشن شونه تعلیم شونه سرتیفاید شونه ایسی اینتگریت شونه زبان یاد بگیره ایسی زو معاشره شونه وقتی که فهمید که ما شهری از این ملک خامخا خو روت من دخته زورم خاص رو ساینتیست انجینیر چیزای خو ایسی مردم خوشونه خو معلمدار و قد دیلجان کسته بریزو کواینه اینی چیز است که موگه اینی چیز است که موگه اینا مو موتیو داره موتیو مطلب اینجا کسته اینجا مردم جذبه در وقت که میگن یار یک در ملک ما تا که امروز ما مر سیتیزنشیپ مر میده مر زبان یاد میده تمام چیز ما درو که خو رپیت نم لیکن خام مفاد زو قدم مفاد زو ملک کسته اتیچ میشه قد زو مردم اتیچ میشه و خود خریسی زو حساب منه دیگه هرچی که نالج در استوان چست تلاش است بریزو کسته کوشش نبریز چیزا امزو خاطر اینا موگه دیگه که کمپیر نه مطلب ما اعلی دی یونیورسیتی از نار گفتی مطلب نال کسته تو اعلی دی یونیورسیتی اسرائیل رکسته بگی اسرائیل حتی که خو ما گفتی که مطلب در 1949 کسته جوړ شد دیگه شما اندازه دنی پیش ازی که مطلب 49 شونه د پیش ازی که نه استیت جوړ شونه پیش ازی استیت جوړ شونه ازو کدا اینا ده سال پیش کسته اینا گا بنیادای یونیورسیتی خشت اشتد مثال طور پر هبری یونیورسیتی در جروشلم کسته او در جولای 24 1918 کسته اشتشته 1918 یعنی مطلب اینا ملکی که آزاد شد در 1949 شد لیکن 1918 گفت کسته بنیادای هبرو یونیورسیتی کسته اشتد مطلب اورم کسته در توی یک دانه بخشش باشه یک دانه کیمیست کسته که او کسته از خود خو کسته یک ناول طریقه یک نو طریقه چیزا کده که او اسیتون را کسته چطور جور کن دیگه اون کسته در 1918 کسته بنیادی از این یونیورسیتی کسته اشتد دیگه علاوه زو کسته نا کسته مثال طور پر 4 دانه از یونیورسیتی کسته مثال شمیده که د منیش اشتشته علاوه هبری یونیورسیتی که موقتی در 1918 اشته از پیش از جورج دو اسرائیل کسته تکنیان کسته مو بار کسته ذکر شونه که از کافی زیاد چیزا کسته انجینرها و ساینسدانا کسته از منیش برو بدرشتن که استارتاپار کسته بنیاد چشتن دیگه در 1925 کسته نا تکنیان را کسته بنیاد چشتن از بعد کسته ویزمن انستیتیوت اف ساینس کسته 1934 کسته اشتشتد دیگه از بعد کسته تل اویو یونیورسیتی کته یعنی تل اویو یونیورسیتی کسته بعد از آزادی یعنی اسلام کلانترین یونیورسیتی که تل اویو یونیورسیتی است و در 1956 کسته بنیاد چشتشته خب یالی موجوده کسته اسرائیل کسته تقریبا 8 دانه یونیورسیتی داره و 150 چیز کسته 100 یونیورسیتی چیزا 27 دانه کسته کالجز داره و زمان که مطلب کتاب که پابلیش شده لیکن پیش از اینکه اسرائیل یک استیت شونه امی 4 دانه یونیورسیتی که نام مدام ذکر شد کدی این مطلب اینا کسته چیزا کسته منی ټاپ یونیورسیتی که دنیا کسی سام شد عالم کسته د موجوده یعنی 4 یونیورسیتی کسته منی ټاپ کسته 150 یونیورسیتی دنیا کسته منی زو کسته حساب میشه خب دیگه از منی زو کسته هفت نه کسته منی ټاپ 100 یونیورسیتی ایشیا پاسیفیک یونیورسیتی کسته حساب میشه یعنی یک فول ریزه ملک قد یک فول ریزه پاپولیشن خو ای اعداد شمار که ما گفتم که اسرائیل تازه آزاد شده و 4 یونیورسیتی کسته من ټاپ یونیورسیتی ورلد چیزا کسته یونیورسیتی دنیا و دو زمان کسته آبادی از نه کسته 2 میلیون بود من میخوام یک کامنتری کنم خب مطلب مطابق او ترکیباش این دو مطابق اعداد شمار که از رگو مده متازرگو منی کویته مطلب مریاباد بروری جای که تقریبا کسته 5 لک داره یعنی نیم میلیون دیگه او زمان که اسرائیل 2 میلیون بود اینا کسته 4 دانه و ټاپ ورلد لیول یونیورسیتی کسته داشتن در دوی حساب اگر مو بگیری خو آبادی ازره مریاباد بروری 1/4 آبادی او زمان بوده یا مطلب آبادی 9 میلیون شده او زمان کسته 2 میلیون بوده تازه کی مطلب کسته آباد کی شده دادن آزاد کی ملک آزاد کردن به او زمان نه ټاپ
4 یونیورسیتی داشتن. خود در زوی حساب که باید مریاباد بروری یک دانه ورلد رنکینگ یونیورسیتی داشته باشه. مو ورلد رنکینگ یونیورسیتی بلکه یونیورسیتی نداره. خب به هر حال مطلب یک طنزی تلخ بود، مطلب یک تلخ کمپریزن بود که مطلب ما گفتم که مطلب قد شما که است ذکر کنم دیگه شما اندازه زده میتونید مطلب درو شما اتر مطلب ارگیونه مطلب شما ریزنینگ میدم که پیش از اینکه ما استیت خو جوړ کنی، یعنی او زمان که نام بود ما بنیادی چیزر هبری یونیورسیتی جروسلم رو که ما اشته 1918 او زمان اسرائیلی فارمرز که است فول دیسپریت بوده که همزو چیزا که نه زمینه که قلبانه مگه ما برای قلبه فول دیسپریت بودی. او زمان که مطلب رود نبود دیگه، او زمان که مطلب مو هاربر نداشت، هاربر مطلب بندرگاه، مگه او زمان که مو فارمرای فول شدید ضرر دزی بود که قلبه داشته باشه که اون زمین قلبه کنه، نه قلبه نداشت. اون زمان که مو رود نداشت که مو ضرر داشتی سامانای سوزی موزی خورد در بازار ببریده چیزا کنی، هاربر نداشتی که مطلب مردم از اونجی بایا بوره برای تجارت کسته قد واقعی دنیا کسته. او زمان کسته مو یک دن یونیورسیتی رشتی که یونیورسیتی کسته بنیاد منی ورلد لیول کسته منی چند سال کسته خود جور کردن از بعدم کسته یونیورسیتی. او زمان کسته آبادی نه کافی تیت پرکتن تا فول منی عربا کسته تیت بوده. باوجود از او کسته اینا کسته ولی چیزا کدام مقصد گپ چیز است، مقصدی پریارتیز است، مقصدی پالیسیز است. یعنی پیش ایتن یک عربا آبادی دارن، ملک دارن، آبادی دارن، رقبت دارن، وسایل دارن، تمام چیز دارن. صرف اینچ که مسئله از نام تر که نام کا شیخ تلما مسئله از نه پالیسی از نه که نه غلط پالیسی هم است. یک نشنالیزمی شدید که مطلب بغیر عربا کسته تو دیگه کس قبول نمونی. اونو چیز کسته اینار کسته مارم، اینار کسته تای پایش کسته کتنه. در مقابل از نه نام مو اسرائیلی بشه مطلب نام تعصبات خود دارن، نشنالیزم خود دارن، لیکن اکراس دنیا کسته که چیزی خور که میرن از دیگه ملکا که میرن. یعنی لازمه که مطلب کوابشی و دی باشه اگر گو کس کنورت میشه دونه جودایزم مطلب ٹھیک ہے مطلب یک لیمیٹیشن برای خشتن، لیکن از بعد کس راهای شرکت وازنه یک دم شر سیتیزنشیپ میده، پاتوی تو سیتیزنشیپ برایش میده. در مقابل از کس دبی قسم مردم آمدن هیچ کدام از نه پاتوی تو سیتیزنشیپ نداره، تاش رزیدنسی داره. تو بعد رزیدنسی میاد خود جورنی چیزی خود کس جورنی دیگه تو خم تبع اینا کس مطلب یک کمپریزن کردن دمری مختلف یونیورسیتی کس دمری چیزیش کس دیگه یک چیزی دیگر هم کس ما می‌خواستم که برای ما کس امپورتنت که ما بگم که مطلب قد شما کس ذکر شر کنم پیش از اینکه مو دیسکشن خورد دمانی اصلی حسیش کس ما ببری. خب اونجا کس ما از خاطر زوی سر میخوام ذکر کنم چرا که ما میخوام یک ریزه کامنتری درباره از خودمون هم کس ما کنیم. مگر من اسرائیل کسته دیگه می که مطابق میگریشن پالیسی که اینا جور کردن که اگر فر مثال یهودیایی که ماین که در اسرائیل کسته صبحش اونار سیتیزنشیپ کسته ملاو میشه دیگه مگه او قسکلو ساینتیست و قسکلو انجینیرز از من سابقه سوویت یونین اینا در من اسرائیل ورده که در من هر 10,000 آبادی چیزا کسته اسرائیل کسته اون زمان که کتاب کسته از من هر 10,000 109 دنیشی یا انجینیر و ساینسدان است. از منی هر 10,000 شی 1,009 دانش. اگر ما میخوام یک کمپریزن کنم خو یک ریزه کامنتری کردن اگر فرض کو که انترکاز رو گم که مطلب آبادی مریاباد بروری 5 لگسته در زوی حساب کستم مو باید دمنی مریاباد بروری کسته باید کم سے کم 5,000 انجینیر و ساینسدان داشت. آیا مو داره ما میگم شاید مصدنم نداشته باشی مایر قد دعوا کسته گفتم میتونم چرا که اکثر از رو دیگه کسته میشناسن دیگه واقعی ساینتیست واقعی انجینیر کسته مو میخمانی مریواد بروری صدن مو 5,000 کسته حساب شکسته بیلی بزی که باشه کسته ما میخوایم یک گوتیم دیگه بگم لیکن ما میخواستم کسته یک دنه ریزه کمپریزن کسته دمونه شکسته کنه. یک ریزن که مطلب عربی ملکای قسمت منی ایژوکیشن قسم پس باوجود که سپین باوجود که چیزانن یک ریزن چی مو گفتی که مطلب اینچ کسته تاپ لیول آدم را کسته آوردن هم شمو نشنالیزم سخت چی ریجیت چی که پاتوی تو سیتیزنشیپ نمیده چیزا نمیده پیسه میده خب سهولیات میده خب لیکن برایش تو رار واز نمیده رار بند نمیده تو کسته پرسنل آزادی های تو کسته دمونیش چیزش منه
یک دو ریزن دیگه هم داره. یک ریزن دیگه شی طرف که اونجا زیاد بله میمورایزیشن کسته چیزا میشه، یعنی عربا کسته مگه منی اینپوت زیاد چیزن، یعنی گفته بور دیگه گفته بور هم که ما مثلا منی ویدیو کسته دمنی چیزش اونا آوتکم یزور کسته چیزش کسته نمونه همزو خاطر وقت که اونا نالج هم که مده زیادتر نه بله میمورایزیشن کسته دبلش کوشش نه همزو خاطر هم کسته اونا اگزام و ریزلت اگزام مطلب کسته انفورمیشن بیدی از بعد امتحان بدی تست بگر تو کرد که چقدر نمبر گرفتن دیگه تو آوتکم زیر تو کسته توقت نمونی منی چیزش دیگه مقدم قابل زو کسته اسرائیل زیادتر فوکس بله اکسپریمنتیشن میشه لرن که مطلب تو یک چیز مونی غلط میشه خو فیکسیر چطور فیکس کنن تو نی کوشش نکی فیکس کنی شده باز غلط میشه باز تو کسته تو نی غلطی ار بدر نی باز کوش اینی اکسپریمنتیشن تو از منیزی ایرر ان ترایل تو آخر گو ریزلت کسته از منیش گو چیز بدن ایژوکیشن سیستم شی امزو خاطر کسته کامیاب مردماش امزو خاطر کسته ترس نمخرس فیلیر کسته امزو خاطر نه اکسپریمنت کدم امزو خاطر لرنینگ از نه کسته صحیح لرنینگ ده جایزی که تو مثلا صرف انفورمیشن میگیری اما انفورمیشن میمورایز نه یاد نه بزرگی امکان دی بس وقتی که پاس وقتی که تو دیگری کردی الان که منه دیگری تو خوب لایق آدمی لیکن اهلیت گو کار اندره نه تو گو کاروبار میتنی نه گو تو چیز جور میتنی نه علاج میتنی گو چیز فیکس میتنی هیچ کار نمیتنی خو خالی دیگری کسته خالی انفورمیشن کسته اینی چیز کسته عربار کشته دیگه تقریبا منی از ممکن است یعنی می چیز است مثلا کلچری اکسپریمنتیشن که مثلا منی از ممکن است تقریبا که گو چیز میده کو جور کو فیکس کو از پشتی سولوشن کست گشته بورا می چیز کست دمنی از ممکن است دمنیش کست کام است خو اینی قسمت اینی کمپریزنار مو منیش کدی باز اینال کست ریال کسته بوری یک جگی دیگرم کسته منیش کسته کمپیر کنی ما مثلا یک کم چیزی سکسسی دوبایی ری کسته موگی مثلا ما وعده کرده منیش کسته بعد از مو کمپیر نی که مطلب چری مدل کسته زیاد دیر نمیچله مطابق از آتر کسته او قص کی مطلب اسرائیل کسته منیش چیزا میشه خب دوبایی مطلب همون تر که ما پیشنه ویدیو هم کسته منیش گفتی بسیار ریزروی تیل گیس داره در مقابل قطر و در مقابل سعودی عرب 0.5% تیل خالی مقابل ابوظبی دیگه کاردوش یک ملک دیگه اردوش سیتی استیتس است دیگه باز چرکی مطلب مردمایی که دبی کستن زندگی میکنن اینا کست از گا تاجر بودن نه صدها سال کست اینا کاری تکستایل بوده کاری کپڑا از جیبیر د دیگه جای کست تو کست سودا کو و میتر کست پرلز تایم روزم کست منی دبی توش نکه نامنی سمندر دایو ونه از اون کست از منی زو سی پی که مو د اردو کست و مو سی پی مگه د انگلیسی و مو بای والز مگه یا کلیمز مگه یک شیل کی مطلب مو چیزا کسته هم جاندارایی که مطلب شیل نداره دو طرف خولش کسته واز میشه بعضی از نه کسته دول کسته چیزا داره نامزو کسته چیز داره پرل کسته داره این قصه دیگه گوتن دیگه باشه مطلب چطور جور چطور نمیشه مقصد است که اونا کسته پرل اینا برو دن که نه کسته تریدینگ شم که چرا که نه یک گینا زمانه کسته از گاتاگار اینا کسته ترید میکردن منی نورت افریقا گرفته تا میدل ایست و پرشین گلف حتی که مطلب کسته تا د چاینا و انډیا کسته نه مطلب منی خو چیزا کتی آتا ہے ایستی ایشیا کسته نه مطلب منی خطر لانگ تریدز کسته نه منی تجارت میکرد دیگه همزو خاطر نه کسته کم تجارتی ذهن داشتن باز همزو خاطر وقتی که تیل و گیس کی د پیش از نه ذخیره شمایه و اینا مفهمه که دیار تیل گیس ذخیره از ما بسیار کم نسبت د ابوظبی چی که مطلب مور کمپیر کنی که سعودی عرب باز همزو خاطر اینا گفتر که می سرمایه زی تیل کس مو بشنی برای کامیابی خو چیزا کنی باز همزو خاطر کسته اول نه چیزر که اینا اتمپت که اینا منامی خاندانی شیخا کسته اینا کسته اول چیکار نکی د جبل علی که مطلب یک دانه کریک بوده یا مثلا یک دانه ریزه دره کویی که بوده کسته این کسته اینا کنورت منن د یک کلان هاربر مطلب یک دانه بندرگاه و این بندرگاه از بس که کلان مطلب مگمنه هیومن مید استرکچرز که مطلب آدما که جور کده یکشی دیوار چین است یکشی هوور دیمی امریکا است دیم که در روی چیزا که است زده
و یکش کست علمی جبل علی هاربری ابو چیز است دبی است که میگه تو از بله اسپیس کست تو میگن از بس که کټه تو از بله اسپیس میتنی او کست استراکچر کی انسانا جوړ کړه تو کست ور از بله خلا کست ور کست بینګنی معلوم شنه بس کی ये हार्बर कैसे कट्टा है वही हार्बर कैसे वक्त कलांच दिगो बुनियादी तिजारतार कैसे दमने जी इश्त دویمه پالیسی که ناکد اینا که فری ترید زون جور کرد مطلب بنی فری ترید زون است که وقتی که اگر تو تاجری تو اونجا که سامان میری تو که 100% اینوستمنت تو که تو میتونی از خود است تو است و هر چیز که تو سودا فروخت کنی تو هر چیز که تو پروفیت کنی 100% یعنی حکومت بلیس تو زیرو ټیکس میذاره دیگه خامخا دیگه مردم که یک جایی که مطلب زیرو ټیکس باشه همزو خاطر خو از منی پاکستان هر چیز که مردم پیسه درس کرپشن که ما درو گپ شمیزم سرکاری ملازمت یا حکومتی عہدهدار ایر کدام شتوخ یا اونایی که مطلب منی پالیټکس هستن یا اونایی که مطلب منی بزنس هستن پیسه خنا کجا ترانسفر زیاتر از نه که پیسه که در دبی برده پارک کنه ریزن چیز خاطر است که اونجا 0% ټیکس هستن دیگه در جایی که تو ټیکس تا کنی تو کستا اونجا پیسه که ترانسفر نه چر که اونجا حکومت قط وعده کرده که مطلب تو 100% نه صرف سرمایه خور بلکه اینوستمنت خورم که است چیز پروفیت هم که تو من اج ملک که است تو تر نمیاد مثلا تو پروفیت کنی ولی جو پروفیت که است تو ټیکس نه خب دیگه این مطلب یعنی پالیسی دبی که است اونها که است کامیاب کردن بزم بلیم جو بنیادی کامیابیش که است سیم نه جنریشن از شیخا که است اور گرفتن دینوانی سیتی که است چیزا کردن به ما ذکر که است کدوم دبنی پیشنه ویدیو که است که دبی که است متر اینترنت سیتی که است اولینا جور کردن از بعد که است ایژوکیشنل سیتی جور کردن که است اندستریال سیتی که است جور کردن مطلب مخصوص چیزا که است مو کی کلسترز که مو گفت اکونومیک کلسترز که است او اکونومیک کلسترز که است جور کردن وہی که است دبی که است کافی کامیاب کردن چه که دیگه کمپنیای دنیا که است نه چیزا کردن مطلب تو یک سکتر که است فر مثال ټکنالوژي یا فر مثال که است هیلث یا فر مثال که است انډستری اونها کار شي که مطلب کمپنیا که است پوریش که است د زو ایریا ماین افیسای که است جورن یا مثلا میډیا که است بازو خامخا یک نتورکینگ مشان یک بازاری لوکل که است منی جور مشه نه صرف اونجا یک ټیلنت اونجا پول مشه سرمایه اونجا که است پول مشه انفارمیشن که است اونجا پول مشه پول مطلب ذخیره مشه در یک جای ماین یک جایی که است دمن یک ریزه جایی که اونجا جمع مشن بزو که است یک اکونومیک گروث که است یک بزنس اپورتونتی که است برستو که است جورن نه دیگه مطلب یعنی مدل است که ناکامیاب کردن خو نه بندرگاه جوړ کردن هاربر فری ترید زون از بعد که است چیزا که است مخصوص تریدر که است سیتیش که است یعنی من یک سیتی مخصوص ایریا که است د ورزنا که است جوړ کردن یا اکونومیک کلسترز که است جوړ کردن یعنی چیزا بود که مطلب که است دبی را که است دبی جوړ کرد دبی که است بسیار کامیاب که است د منیش جوړ کرد لیکن آتر که است اینجا یک نویسندای که است اینجا که است آرگیو مونه که مطلب ای مدل که است سستینبل نی است زیاد چر سستینبل نی ریزنش یک ریزنش که است ما کم پیشتر گفتم که مطلب pathway to citizenship نیه همزو خاطر هر کس که اینجا مایو کس صرف ده حد پروفیت مای صرف ده حد پرایس مای چرا که اینجا پرایس کافی لو ہے که تو بزنس کنی چرا که بله ټیکس نیه بس تو پروفیت نیه بله چیزه همزو خاطر از لحاظی پروفیت از لحاظ خاطر پیسه مردم مای لیکن چرا که pathway to citizenship نیه است تو حصه از ملک جور نمیشی سه چیزش جور نمیشی بس همزو خاطر ریلیشنشیپ مردم قد از او که است ایموشنل نیه جذباتی نیه تو موتیویشن نیه مردم نمی صرف ده حد مردمان نیست که چه فایدهش بود واجم که مطلب اکانومی اقتصاد کتابش مردم کسته اله کده مور یعنی این خاطر موقع که مطلب چیک مطلب فعلا کامیاب کردن چیزا کردن لیکن این مدل سستینبل نیه تا زیاد چیزا کستن نمور و دوم ریزن است که کمپنیایی که اونجا مای کمپنیایی که اونجا که است R&D نمونه یعنی ریسرچ اند ډیولپمنٹ نمونه بلکه R&D از گو جای دیگه شده ټکنالوژي دیگه جای ډیولپ شده پروډکټ دیگه جای ډیولپ شده اونها که است پروډکټ مایرن د اینج که است مارکیټ نه اینج که است صرف سودا مشه اینج ری ایکسپورت مشه ری ایکسپورت مطلب نه اینج مایره انټروډیوس نه اینج که است دیگه سر دنیا که است ایر مورم زو خاطر که است اینج گو انوویشن نیه یگو ډیولپمنٹ نموشه صرف که است اینج که است یک بندرگاه اور یک تجارتگاه اور یک مرکزی تجارت ور جوړ شده و هم که سستینبل نیه هر چیزی که تو کاستمر زنده گم شنه چیزام که است تکنولوژی هم که است زنده غیب میشه چرا که انوویشن لوکال نیه دیگه مردم اسکیلز و هنر و چیزش که است اون که است دیولپ نمیشه دیگه
یعنی دو ریزن کسته اینا کسته آتر کسته ارگیونه کی مطلب دیولپمنتی کی دمنه دبی میشه کسته و سستینبل نه در مقابل ازو کسته و سیم نرم کسته اینا مطلب کسته ده چیزه کسته مثالش میدم بزرگ کسته اون کسته دنوانی مثال یک مرتکر میده که مطلب در شروعی چپتر کسته میده منیزی کسته برایزی مطلب می کمپریزن ازیر قد اسرائیل کنه اینا کسته دو فرد تر کسته منیش کسته کمپریزن ما دیگه مو قسیز مرتکر کسته اول مگو دیگه مگه دمنی چیزه کسته من اسرائیل کسته یک فرد است د نامی مارگلیت بوده مارگلیت کسته چیکار نکی او کسته د جروشلم میشیشته بازو کسته د منی خدیگ مرتکه کار کیو کسته میاری جروشلم بده د نامی کولیک کسته دیگه کسته از 1965 تا 1993 کسته یعنی تقریبا 28 سال برای میاری جروشلم کسته کار کرده بوده خب دیگه ای کسته وقتی که در منی میاری چیزا کسته کار نه خود از این مرتکر یک زمان کسته برای فوج اسرائیل کسته جنگ ده در لبنان کسته در 1982 یعنی 3 فوج بودن آنتا که بوده از وقت کسته ریتایر شده کورنل کولومبیا یونیورسیتی رفته از اونچه کسته در منی فلسفی و مید کسته چیزا کده مطلب منی فلسفی و مید کسته و خانده دم بزوات کسته از کولومبیا یونیورسیتی کسته پی اچ تی کده پی اچ تی کسته دوبله لیدرشپی چیزا کده که مطلب او تر لیدرشپای دنیا کسته که اونا که نه صرف ترقی قوم خور کسته ورده بلکه سیویلایزیشن قوم خور کسته چینج کردن اونا کسته او انترپرنور ما کسته چیز اسم کم غلط شده اسمش ما کسته انترپرنور لیدرز کستم پرونانسیشن از که درو بل دانز فیسنامش ما خاطر از من از که استیارم شم یعنی مقصد از است که اوتر چیزایی که اونا تجارتی ذهن دارن اوتر لیدرشپ که اونا تجارتی ذهن دارن و دمنی از که است وینستون چرچیل را کسته و بن گوریان را کسته نه که دنوانی مثال خب به هر حال ما کسته واپس موری کسته دنوانی میخوای کمپیر کنه که مطلب چرا مدل کامیابی اسرائیل کسته سستینبل است و از دبی کسته نی است بیر کسته دو شخص کسته منش کنه خو این مارگلیت کی گفتم کتاب 28 سال کی برای میر کی کار کرده بود ای کسته میخواست یک ایدیا بود در ذهن ازی او ایدیا یا پلان کسته ای بود که جوانایی که نوجوانایی که دمنه یروشلم یا یروشلم کسته که نام ششتن اینا کسته اکثر از نه که تعلیم خم قبل کده اینا مرفتن در تل ابیب کسته از خاطر ازی کسته نه در تل ابیب مرفته شرکت تل ابیب کسته مرکزی استارت اپس بوده مرکزی کامیابی بوده مرکزی تمام چیز کسته بوده دیگه باز کټه مسئله بوده برای یروشلم که مثلا جوان پاپولیشن خور کسته جوان آبادی خور کسته از دست میداده باز امروز خاطری میخواسته یک پروگرام شروع کنه که مطابق جوان آبادی از نه کسته دمنه یروشلم هی منجی بیشتر زندگی کنه منجی کاروبار کنه منجی کسته چیزا کنن بس برای زو کسته میخواسته پلان کنه لیکن میار کسته در 1993 کسته الیکشن بای ده وقت چرکی برای میار کار میکرد باز امروز خاطرم کسته از منی از پوزیشن سرکاری کی داشت اون کسته ور از دست میده باز امروز خاطرم گما می پلان خور کسته ما د عنوانی پرایویت کسته امپلیمنت کنم باز امروز خاطر مو قصه ازی چیزا موز پیش پروگرام کرده یوزما پروگرام را کسته منی کو پیشنه چپتر اشر کسته دیگه یک سید فند از اونجا میگره از بعد کسته پیشی مردما کسته مورا مطلب پروگرام را که استارت کرده دور د نامی یروشلم ونچر پارتنرز است ونچر ما متر گفت فند کسته اسپیس ذکرش کرده ونچر از ادونچر ما دیگه اوتر تایپ فند که تو برای یک نو بزنس برای یک استارت اپ میدی و او کسته ریسکی اینوستمنت است لیکن ضروری است برای استارت اپس کسته برای کامیابی از ناکسته دیگه دمزو خاطر کسته یروشلم ونچر کپیتال پارتنرز کی کسته مونه نه صرف کسته از حکومت اسرائیل کسته کم پیسه کسته د پیش دی ما بلکه ای کسته از یک بلوک ارگانایزیشنی دیگه هم کسته از منیز پیسه میده مثال طور پر مگه از فرانس تلکام از جرمنی انفینیان تکنولوژیز کسته بزموتر کسته از رویترز بوئینگ کولومبیا یونیورسیتی MIT از سنگاپور حکومت کسته مگه صرف یک چند نرکمو نام کی بگری از اونا کسته و $100 میلیون کسته جمعونه وای کسته منی ریزه شروع بزنس ها کسته دمنیشی میزنه مطلب منی ونچرز کسته منی استارت اپس کسته که اونا که در یروشلم بوده بریز نا کسته اینوست نه و یک بلوک
कंपनियां कस्ते ना कस्ते बुनियाची द यरूशलेम मेले की मतलब एक चंद नेज ना कस्ते पब्लिक ऑफरिंग में यानी स्टॉक्स ना कस्ते दमनी स्टॉक मार्केट कस्ते सौदा मुशा دیگه اونا کسته چند نر کسته نام شی مثال می دم اسنام که پاور دیزاین د نظر از ما کی اگر ما سپیلینگ شی سعید مگو مزبوط کسته فن ٹیک جکاڑا اینا یک چند نه چیز هستن که مطلب نا کامیابی بوده بزامو تر کسته مگه کروماتیس नेटवर्क्स कस्ता इना कस्ता द एक कलान कंपनी इंटरनेशनल दिगे कस्ता या गजिना के मतलब ये मुनेशी फंडिंग कर दे जे वेंचर कैपिटलिस्ट कस्ता 4.5 बिलियन डॉलर कस्ता वो कंपनी कस्ता सौदाम शे दिगे शमो अंदाजे दिन मतलब मने एक शख्स दिगे मतलब यानी قز رول داشته نه صرف کستا وقتی گورم که سرکاری ملازمت تام شه मतलब एक चीज़ एक कस्ता एक वेंचर वो कैपिटल कस्ता पार्टनरशिप जोड़ना पार्टनर मतलब खुद तो नहीं दिगा मतलब दिगा वेंचर कैपिटल स्टार्ट कस्ता तो एक जाके मुनी फंड जमा मुनी बस तो कस्ता स्टार्टअप कर कस्ता फंड मुनी ता कस्ता उना कामयाब शना दिगा ना सिर्फ एक गुलक अज़वाला कस्ता कामयाब है इज़नार ना मुकब्बल की मुनी परफॉर्मिंग आर्ट्स हम कस्ता ये कस्ता चीज़ाना दिगा वेयर हाउस आई की دونش خالی بوده مثلا دنوانی مثال کسته یک چیزر کسته خالی نه دمونیزو کسته چیزر کسته میله یا گودنا انیمیشن कंपनी जो न की ए मजूब दा की वक्त पिक्सार वरी कंपनी के साथ मुकाबला करना खबर नहीं शुमोच खस पिक्सार एनिमेशन इंटरेस्टेड इस्तेमाल ज्यादा इंटरेस्टेड है सो खाली पिक्सार के साथ बिसार ज्यादा خوش مای که 3D انیمیشن موویا که جورن یک سورس یک ایریایی که مثلا ما منیش اینترست هستم کافی کسته منیش خوش دارم یک کسته مارگلیت کسته دمونه یروشلم وری جگه کسته انیمیشن کمپانی جورن که مقصد نایو ده که مثلا قد پیکسار کن و متر کسته پرفارمینگ آرتس والا کسته نا جورن که مثلا نام خاصه ریلیشنشیپ پرفارمینگ آرتس قد टेक्नोलॉजी کسته بوریا چیر کسته نا منیش تو کنه به هر حال مثلا نا تو یک فرد مقصد ازی است که ما یک فرد ورم کست زمانی حکومت کست برو بداشته لیکن تو مطلب کوشش نکی فندار از پیش حکومت آموشه چای که مطلب از پیشی پرایویت کمپانی آموشه چای که از یونیورسیتی آموشه زرجه انا فند کست جمع منا بزو فندار کست منی استارتاپز منا بنیادی کمپانی آنه ریزن چی طرز که اونا برای جوانه خب اپورتونیتی جور کنه که او جواناشی صرف از یک شهر تا دیگه شهر منی یک ملک اسپوت हो खाली मगर नर मतलब चिकार करने के हम स्टार्टअप जरा कम कल्चर शिरकत से पहलाव करना दमनी पूरे चीज़ा कैसा मगर शुमा इरे अजी अंदाज़े दिन की यरूशलेम कैसा बोर तल अवीव कैसे एक नौ शहर अस्ते कि मतलब लिबरल अस्ते चीज़ा कैसा बरेश कैसा काफ़ी ओपनिंग अस्ते यरूशलेम मतलब इस्ताम कट्टा इशूश मगर ये अस्ते कि उनके कैसा सेदना मरकज़ी सेदना मोनोलिथिक यानी मोहिद या توحید پرستا کسته مرکزی سیدن کلان ریلیجن دنیا یعنی اسلام کریسچنیتی و یهودی جودایزم کسته یا یهودیت کسته دیگه مرکز زی سه و یا ارسه کسته شما خبرن که در معامله پرفارمینگ آرتس و انیمیشن و اینی چیزا کسته کم سختگیری مونه دیگه توخ دمانی یک تر مذهبی شهر که مرکزی مردم خالی برای زیارت و برای زی چیزا کسته مایه دیگه تو میخوای کسته تر ونچر کپیتالیزم جنگ مطلب یک فرد ری کسته درو گپشی میزنه اما گامیر تو کسته بیگر کمپیر کو قد یک دانه شیخ که مطلب از دبی است که او کسته امیری چیزا کسته اور چیکار کرده اور انتخاب کرده مطلب او چیکاره مطلب این یک دانه سرکاری ملازم بوده باز یه امیر از نکسته اونا چیکار نه که مطلب از خود خم اینتلیجنس که در اونا کسته مور اول کسته مور میگشته تو اونا خو کسته که منیز مو کسته می سیویل سروینت از مو کسته منیز نه کدام شکسته کامپیتنت است دیگه باز امیر از نکسته خود یک مجلس داره مجلس کسته لذی سنس که مطلب امیر قد سیتیزنز کسته ملام شما گفته که citizens اون شکسته فول ریزه پاپولیشن استنی تقریبا 2.5 लाख پاپولیشن citizens است و اون کس اونا پرسنل فیس تو فیس قد citizen کسته امیراج کسته گپ نزدم گمنه یک دنه از این مجلسا کسته امیری کویت کسته شیخ محمد کسته او زمان کسته چکار نکی مطلب قد ازی الگرگاوی کسته قلزی کسته ملاوم شد و اور کسته مگی کسته بسیار زیاد پیش موره بزرگوات کسته اور آفر نه کی مطلب یک دن ازی سرکاری بزنس ها که منی دبی است اور کسته هید شرکت نه مطلب اور کسته لید کنه مطلب میگه نه که آدم پتانسیل داره ټیلنت داره لیکن امیر خود چور انتخاب منه که تو بور کسته یعنی سی بزنس از مر کسته تو خیر کنی یعنی مگه پوری دبی کسته یک چیز است شیخ کارپوریشن است یعنی پوری دبی کسته ذاتی
چیزی ذاتی حساب کنو که ملکیت شیخ است شیخ رو دینوان ذاتی ملکیت خور شار کسته انتر کسته دمانیش مگرم مطلب یه خالی چکار مطلب شطور نشون مطلب دو ذهنیت را کسته اینجا منیش نشون ده مگبریزی که مطلب دوبایی کدام طرف مور دایرکشن شی ترقی شی چیزا کنه شیخ خود چی کسته بریز خود خادمات را که اون مگبور چمو منی سیتیزن متوقعین منی سیویل سروینس متوقعین تا بعد ما بگیرین بزرگ کسته ور کسته تو خو منیزی پتانسیل بزرگ کسته پیک کنه ور مگه تو بور لید کنه در مقابل زو کسته اسرائیلی سیتیزن را مگه اینجوری کس پیک نکرده کس کرتاز ملازمت برو بدن برای میار کارم کردن میارم که بایم دش کس نور از منی ملازمت برو بدن لیکن این خود چی خود پیک کنه خود چی خود دیساید نه خو ما کسته جوانا از مو کسته از منی شهر از مو مورد منی دیگه شهر مورالان که اون سی ملک شسته بازم یار ما میخوایم منی شهر از مو کسته انتر مرکزی ترقی باشه مرکزی چیزا باشه بس برای زو کسته خود چی کسته از خود یک ونچر کپیتال برای زو شاخ پارتنرز کسته جو نچر یک آدم سرمایه‌کاری نمیتونه اونایی که مطلب راضی است که برای زو شارخ کسته کار کنه تاویز نه سرمایه‌کارا برای استارتاپس کسته سرمایه‌کاری نه چیزانی اون بنیادی کمپانی‌ها کسته استمشه و وقتی که تو انتر اینیشیتیو میگره نه صرف یونیورسیتی که از بروی چیزا نه فارن ملکا کسته احتمالی اینوست نه دیگه کارت مالتی نشنال کمپانی هم کسته ایسی خورمانیز ونچر کپیتال من دخته توخ مطابق پروژکت کامیاب میشه مگه توخ اینی دو مختلف مدل توخ منیزی کسته اینج کسته شیخ یک آدم رو پیک نه که تو ذاتی بیزنس از رو بچلان یعنی دوبایی کسته دنوان ذاتی بیزنس از کسته سامش ملکیت چی سامشه اینج یک آدم کسته خود چی موتیویت داره چرا که خود سیزو کامیونیتی خود خیال نه سی مزو مردم کسته خیال نه وزو برای ویلفیر از مردم فکرمنده خوش داره یک ایموشنال چیزا اتچمنت داره بزنم خاطر کوشش نه بغیر فایده کنه فایده خینجاست هر کس مگه کسته پروفیتیبل پیتریاتیزم پروفیتیبل مطلب یعنی که تو فایده میلام شه مطلب تو بریزی که کار نی زحمت میشی تو فایده میلام شه لیکن قوم تو کسته فایده میشه پیتریاتیزم یعنی قوم دوستی است تو کسته یک پروفیتیبل یعنی فایده مند یعنی قوم دوستی کسته دیگه مطلب تو مطلب اینج کسته پروفیتیبل قوم دوستی است لیکن اون کسته تو یک ذاتی ملازم یک شیخ کسته است همزه خاطر مگه اینج که ټیلنت کې اینج بدرم شه چای که مطلب منی ساينس مردم خدمت منه چای که منی هر چیز منه همزه خاطر خو اینج انوویشن همزه خاطر مگه که اسرائیل کسته مرکزی انوویشن است اینج مردم انوویت نه مرکزی آر ان دی است اگر سیچویشن دنیا بدلیش نه خو دبی اگر اقتصادای دنیا چپش نه اقتصاد دبی کس چپش نه مردم ایله کدم مور لیکن من اسرائیل مگه اگر سیچویشن حالات دنیا بدلیش نه اقتصاد بدلیش نه چیزا بدلیش نه چرکی نالج لوکاله چرکی مردم علم لوکال است چرکی مردم موتیویت است که مطلب می سروایو کنه می ملک ترقی کنه می کس پیش بره بازم تو خاطر نه اینوویت کنه نو سولوشن پیدا نه نو چیز پیدا نه خاطر مگه سستینبل است اینا کسته چرکی ترانزکشنل است چرکی چیز است صرف دمزو حد وفاداری از نه است دمزو حد رسته چای که مردم شسته چای که اونا کس برو دمزو حد نوشته که اونا تاکي پروفیټیبل است پروفیټیبل نه ود پیسې د منیش نه ود بغاوت او جنگ او فساد کسته د منیش کسته برو درمشه خب از منیز یک چند ریزه که باید دیگه بود نکن در نظر من ویدیو کسته کافی لینک تیم شه هم یالم کسته آلریدی از یک گنته کسته زیاد شده یا باز ما خاطر ویدیو رو منج بندم متمو کافی مین گباش کسته مو منیش گفته که اگر تو میخوای یک ملک کسته کامیاب شنه پیش بره باید آرندی ازو کسته باید لوکال باشه مردمایش کسته موتیویشن داشته باشه موتیویشن داشته باشه باید سوسایتی کسته راه رواز کنه پاتوی بریزو کسته راز کنه اگر اونش کسته دیکتاتورشپ بود اگر فر مثال کسته مثل که عربی ملکای که نیمی پاپولیشن کسته یعنی خاتون اور کسته منی کار نمیره منی ورک فورس نیست نیمی دماغ کسته چرا خاتون انسان دیگه اون خود دماغ داره اون خود برین داره اون خود بعض چیزا بعض جای کسته مردا کده زیاد اینتلیجنت مردا خیلی کوله لیکن بعض جای بعض چیزا اکسپرت قدرتی دیگه اونا کسته از مرتبو کد شارپر الله چیزایی شکسته است دیگه تو تقریبا 50% پاپولیشن برین چرا ورک فورس شکسته تو وقتی که از مرغول برو بده که خامخا سستینبل کسته دمونیش نمومنه واسه بعد کسته تو سیتیزن خور کسته پیسې انکمی که از منی پیسې تیل یعنی
در 1970 که مطلب عربا که از تیل که هر چقدر که اینکم کرده بود اونا کسته من دیولپمنتی مردم خرچت نکردن، اونا تمام پیسه از نکسته یا که برای امپورت آمدن مطلب गाड़ी امپورट को सामान امپورट को चीज़ें को या कस्ते उना मिलिट्री चीज़ें कस्ते खर्च करते इनी नौ इनकम की ना की दरन जदीद इना कस्ते इन्वेस्ट करना सऊदी अरब हम कदा बहरीन हम कदा दुबई मतलब यूएई हम कस्ते ना मनी मर्दवाक मनी यूनिवर्सिटी मनी एजुकेशन चीप चीज़ें मो एक चंद ने शरकत जिक्र शक्का दी इना मनी मर्दों कस्ते इन्वेस्ट करदन लेकिन امین جب کسی نه کست صحیح انویست نکرده امین جب کسی نه کست مگر زیادتر دمانی چیز کرده منی ریال استیت کرده نه کست مثالش میده دیگه ما میخواستم ویدیو رو بند کنم لیکن ذکر شد دیگه البته کنی نمیگم نه کست تمام زیاد ترقی یعنی مطلب مگر تمام تیز ترقی کی کرده و چاینا کرده که سالانه 15% لیکن مگر دبی از بس کی رفتار ترقیش 20% ترقی شرایط ترقی لیکن منی چیز منی ریال استیت लेकिन शिकार तक की मर्मा मैंने रियल एस्टेट कदा उस तमाम ज्यादा अवली जोर को ऑफिस जोर को शॉप जोर को शॉपिंग मॉल कस्ते जोर को तरक्की खत मतलब शरे 20% लेकिन अजुआत कस्ते आलम के कीमत अवली कस्ते था पर जाल तकरीबन 30% कीमत अवली कस्ते दरो ताम पर चर की डिमांड एक मुल्क मर्दाम का अवली खबर एला कदा करता दादिगा मुल्का कस्ते दादिगा शारा कस्ते मोर दमनी चीजें कस्ते खूब دیگه تو حکومت یک مدل که متبنا کسته دمرش منه در جایزی که منی مردم خیلی اینوست کنه منی بیلدینگ منه دیگه در جایزی که متب منی یه چیزی کنه در جایزی که مردم های قد یک تنه در ذاتی ریلیشنشیپ قد خاک شی قد مردم شی قد کمیونیتیش منیش کنه که یعنی سیتیزنشیپ را و برش واس کنه مفاد از مردم قد مفادی چیزیش کسته یک جایی که باشه تمام مفاد کسته صرف یک شیخ کسته یک لیدر کسته یک چیزه کسته وابسته است شیخ نبود مردمش منیشت که یاد پیسه ترانزکشنل والا است فایده بود خو مردم است فایده که نبود مردم کسته ایلا کده جایره کسته مور دیگه قدم مقابل زو مو کسته اینج که مردم تو چرک سواس سیتیزنشیپ میدی لنگویج چیر میدی زبان چیر میدی سرتیفاید منی کوشنی سی لوکال اکانومی جور کنی چیزا کنی تو مفاد زو قد مفاد چیزام شه بزنج مردم از دل و جان کسته بریش کسته کارنه یعنی دو کمپریزن بود امیدم که از منی ازی کسته مو یکو چیز کسته یاد گرفته یکو چیز یاد گرفته باشه و وقت چون کسته ضایع نشده باشه. تشکر.